نظم همه منظومه و افلاک و سماوات و تمام کره خاک و یم و کوه و بیابان و جهان و مه و مهر و گل و دریا و بنی آدم و خیل ملک و سعی و صفا و جبل الرحمه و عرش و عرب و هم عجم و هستی و گیتی و رواق و کم و بیش و حجر الاسود و هم زمزم و طور و شرف و عزت و آزادگی و بندگی و هرچه که میدانی و میدانم و جوی و جریان و قلم و قله و کوه و خود روح و رسل و آدم و نوح و خود زهرای بتول و همه آنچه که گفتیم و نگفتیم. علی بود و علی بود و علی بود و علی بود، زمین بود و زمان بود، زمان بود و زمین بود و علی بود و علی بود و عیان بود که مقصود دل احمد مختار. علی ابن ابی طالب امان شاه نجف بود، قدیر خم و ختم رسل و خاطره دست یداللهی حیدر به روی دست نبی بود. عجب روز و شبی بود، عجب تاب و تبی بود. رسول مدنی گفت منم خاتم خیل رسل و سرور و آقای شما، دلبر و مولای شما، سید عظمای شما، آیت کبرای شما، ناهد لارای شما، لالی بالای شما. و علی هست کنار من و من از علی و حیدر کرار ز من. ما همه از نور خداوند رحیمیم و کریمیم و حلیمیم و عظیمیم و هر کس که مرا سید و آقا و سپهدار و جهاندار خودش دید بداند که علی بعد من آقای جهان است.